سلام، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. امروز اومدم یک کیک لقمه‌ای خیلی خوشمزه ولی در عین حال سالم رو آموزش بدم. خب اول از همه بگم که من عاشق شیرینیم، یعنی نقطه ضعف منه یه جورایی. من یادم میاد که مثلا حالا خیلی سالم خوری میکردم در گذشته و اینکه حالا ورزشم میکردم، باید غذای سالم میخوردم و اصلا دوست داشتم سالم خوری رو، ولی اصلا شیرینی میدیدم انگار شل میشد بدنم و تنها چیزی که نمیتونستم در مقابلش خودم رو نگه دارم و مقاومت کنم همین شیرینی بود دیگه. هممون میدونیم دیگه، تو پذیرایی ایرانیا یا میری مهمونی شیرینی هست یا اینکه مهمون میاد حتما باید شیرینی باشه دیگه. من اونجا نمیتونستم جلو خودم بگیرم و انگار فکر میکردم که تا آخرش همه رو باید من بخورم. دیگه به جایی رسید که دیگه خیلی روی من تاثیر منفی گذاشته بود، چون من تقریبا هر روز شیرینی رو میخوردم، خودم نمیخریدم ولی انگار تو دسترس بود دیگه. حالا به هر بهانه‌ای من استفاده میکردم و اینا. اولش که گفتم که من مثلا خب این دفعه رفتم فروشگاه سالمش رو میخریدم و سالمم واقعا یه سری از شرکت ها هستن که به جای شکر سفید از شیره خرما یا شیره انگور استفاده میکنم. من اونا رو تهیه میکردم، استفاده میکردم. منتها گفتم خب چه خوبه که خودم هم درست کنم دیگه. یه موقعی حس میکردم که من به یه چیز خونگی احتیاج دارم که حالا نگهدارندم نداشته باشه دیگه. رفتم یاد گرفتم، حالا از این ور اون ور دیدم، سرچ کردم یا یه چیزایی رو اصلا خودم ترکیب کردم، دیدم یه چیز خیلی فوق‌العاده در میاد و از اون به بعد سعی کردم که یه خورده بیشتر خودم تو خونه درست کنم. همین که موادش رو میدونم چیه و اینکه خب وسیله‌اش هم دارم دیگه. چه خوبه که یه چیز سالم بدون نگهدارنده استفاده کنم. حالا امروز من تصمیم گرفتم که این کیک رو درست کنم، چون من خودم فوق‌العاده دوست دارم و سعی میکنم که چون زودم درست میشه، سعی میکنم که یه موقعی سریع درست کنم که جایش رو نده به یه چیز ناسالم. البته خیلی سعی میکنم که اینطوری باشه، یه موقعی هم دیگه دست آدم در میره دیگه. حالا من این موادا رو اینجا چیدم، به شما میگم که چی هستن و هر کدومشون میتونن چه فایده‌ای برای بدن ما داشته باشن. خب اینی که تو لیوان میبینید آرد سفید نیست. من جوپرک رو خودم خریدم، توی خونه آسیابش کردم و میخوام به جای آرد سفید که این خیلی سالم تره توی کیکم استفاده کنم. حالا اصلا این چه فایده‌ای برای بدن داره؟ اولی که فیبرش خیلی بالاه، تا حدود خیلی زیادی وقتی حالا توی پنکیک یا نون یا حالا من کیک دارم درست میکنم استفاده بشه، تا حدود خیلی زیادی جلوی گرسنگیمون رو میگیره، ما رو سیر نگه میداره، برای قلب فوق‌العاده است، عضله‌های بدن رو خیلی تقویت میکنه، برای گوارش فوق‌العاده هست، به هضم غذا خیلی کمک میکنه و ما امروز جای آرد سفید ازش استفاده میکنیم. اینجا موز رو داریم. موز یکی از شیرین کننده هایی که حالا به جای شکر سفید استفاده میکنم. موز پتاسیم داره، برای گوارش فوق‌العاده است و اینکه به عنوان میوه هم استفاده میکنیم ازش. تخم مرغ هست که سرشار از پروتئینه و یه منبع عالی آهنه. کره بادوم زمینیه. من چون چربی داره، روغن داره، من به جای روغنی که باید بریزم تو کیک ازش استفاده میکنم و فوق‌العاده است که خودتون میدونید چقدر مفیده برای بدن و اینکه از همه مهمتر منیزیم داره، B3 داره و ویتامین ای داره. آره، حالا چیزایی که تو ذهنم هست و دارم میگم و اینکه خب صبحونه هم ازش استفاده میکنیم دیگه. مغز گردو هست که حالا من برای تزیین روش که نهایتاً توی قالب ریختم روش میریزم، به سلامت مغز و قلب خیلی کمک میکنه و اینکه پزشکا توصیه میکنن که حتما چند تا دونه در روز استفاده کنین و اینکه خوبه دیگه، خوشمزه است. خب اینجا خرما رو داریم و خرما رو گرفتم
پوستشو کندم که بهتر بتونم لهش کنم. یکی از شیرین کننده هایی بازم همین کیکه و این که اصلا هممون استفاده میکنیم در روز، توی خونه هممون هست و این که سرشار از آهنه. مثل این شیرینی‌های مصنوعی نیستش که یهو قندو بیاره بالا و بعد از یه تایم کوتاهی دوره بزنه زمین و حالا ما از قبل بدتر بشه. یواش یواش آهسته آهسته انرژی میده به بدن و قندو میاره بالا و اصلا هیچ نگرانی وقتی به اندازه استفاده بکنی برای بدن نداره. خب من الان دوربینو میارم نزدیک و مراحل کار که چجوری ترکیبش میکنم رو به شما نشون میدم از نزدیک که ببینید پروسش چجوریه. اول پوست موز رو من میگیرم و لهش میکنم، حالا بقیه ماجرا که اضافه میشه. بچه ها یه چیزی در مورد موز بگم، هرچی رسیده تر باشه بهتره، هم شیرینیش بیشتره و همین که بهتر له میشه و این که حالا این بیشتر از همه این دوتا رسیده بود. اگه یه موقع های پوستش سیاه هم بود هیچ اشکالی نداره، البته دقت کنید که توش پوسیده نباشه یا له نشده باشه. کاملا این موز رو بگیرین له کنین دیگه، کمترین تیکه تیکه توش باشه، چون که یه کیک یه دسته رو بهتری خواهیم داشت در نهایت. خب همچین بافتی به ما داد و تا اونجایی که شد من گرفتم با هم ترکیبشون کردم. الان من تخم مرغ رو میگیرم اضافه میکنم بهش. کره بادوم زمینی، خب بچه من بکینگ پودر رو از قلم انداختم، باید بکینگ پودر هم توش ریخته بشه. خب دیگه الان آردشو میریزم، کوچولو کوچولو میریزم، هی ترکیب میکنم. خب همچین بافتی به ما داده و الان آماده است که توی ظرف کیک بریزیم و بذاریم توی فر. الان من اینجا رو تمیز میکنم، دوباره برمیگردم. خب من برگشتم، گردو رو توی هاونگ خورد کردم تا حالا روش میریزم به اون درشتی نباشه و اینکه ظرف فر رو گرفتم با روغنی سالم، همون روغنی که بهتون آموزش دادم چربش کردم و حالا من اینا رو، این مواد آماده شده رو میریزم توش و بعداً باید بره توی فر که آماده بشه. به این شکل گرفتم، پرش کردم، یکم مغز گردو روش بریزم.
نوبت فر رسید. الان باید بره توی فر. من دمای فر رو روی 170 تنظیم کردم، بالا و پایین رو روشن کردم فعلا که از هر دو طرف حرارت بخوره و فضا کاملا گرم بشه. 20 دقیقه قبل البته آماده کردم و الان میذارمش توی فر. حدودا 20 دقیقه بعد سر میزنم ببینم که در چه مرحله. اگه نیاز بود که دوباره میذارم بمونه یه 10 دقیقه دیگه، اگه نه که میاد بیرون و آماده خوردن میشه. بریم بزنیم توی فر. خب چیزی که من الان دارم میبینم فکر میکنم درست شده. 20 دقیقه گذشته. الان در فر رو باز میکنیم، میریم بیرون ببینیم که چجوری شده. بله چه عطری هم داره، نگاه کنید. بی‌نظیره به نظر من. همراه چای، قهوه و نوشیدنی‌های گرم، حتی تغذیه برای بچه‌ها، هم مفیده و هم خیلی خوشمزه است. حتما درست کنید و نوش جان کنید. بازم میبینمتون.